با عرض سلام. تو این فیلم آموزشی میخوایم راجع به یکی از قابلیت‌های کاربردی نرم افزار CST Map در زمینه آنالیز شیب درصد یه منطقه و یا حالا در طول یک مسیر صحبت کنیم. همونطور که میدونین یه بحثی است راجع به حالت یک مسیر از بابت دشت بودن، تپه ماهور یا حالا نیمه کوهستانی و کوهستانی که اینو از روی شیب در واقع آنالیز شیب به دست میاد. حالا شیب در طول محور مسیر، شیب در عرض، که توی نرم افزارهای راهسازی CSTP اون کاربرایی که کار کردن میدونن که در حین آنالیز پروفیل طولی نرم افزار همین آنالیز شیب رو یا همون گرادینت آنالیسیس رو انجام میده و درصد طولی مسیر رو از بابت میزان اون درصدی که توی دشت، اون درصدی که تپه ماهوره، که اینا با توجه به مقادیر شیبه که برای مثال درصدی که شیب طولی و عرضی زمین بین 0 تا 3% باشه دشت محسوب میشه، 3 تا 7 تپه ماهور، 7 تا 20 حالا نیمه کوهستانی، و یه تقسیم بندی های این تیپی داره که البته کاربر میتونه در صورت نیاز این تقسیم بندی ها رو هم عوض کنه. تو نرم افزار CST Map یه روش دیگه ای هست. البته تو اون نرم افزار روش های مختلفی هست که توی کتابچه های راهنماش توضیح داده شده و فرمول هاش و روش کارش. تو نرم افزار CST Map یه روش دیگه ای به کار میره برای همین آنالیز شیب درصد که توی این فیلم آموزشی راجع به این قضیه میخوایم صحبت کنیم. حالا این یه مسیره. یه فایل دیگه هم هست که این فایل هم حالا همین رو توی این منطقه میخوایم اینو حساب کنیم، در واقع اینا رو آنالیز کنیم. این فایل و اون فایل رو که الان قبلا باز کرده بودیم فایل پروژه‌ای هستن که قبلا توی فیلم‌های آموزشی مربوط به تسلیح و مرتب کردن نقاط برداشتی با دوربین‌های توتال استیشن توضیح دادیم راجع به نحوه مثلث بندی و خوندن نقاط. اینه که این بخشا رو دیگه توی این فیلم و توی این قسمت صحبت نمی‌کنیم. ما فرض می‌کنیم که یه منطقه‌ای رو مثلث بندی شده یا حالا در طول یک مسیری که به صورت میخکوبی برداشت شده بوده مثلث بندی انجام گرفته و حالا میخوایم با توجه به مثلث ها و از روی مثلث ها این شیب درصد رو آنالیز کنیم. مبنای نرم افزار برای محاسبه در واقع این محاسبه یا آنالیز شیب درصد به این ترتیبه که هر یه مثلثی رو اگه شما در نظر بگیرید یه صفحه ازش عبور میکنه یا در واقع یه صفحه رو تشکیل میده که مقدار حداکثر شیب توی اون صفحه و جهت شیب با یه فرمول ریاضی ساده به دست میاد. و الان برای مثال الان من تو منوی آپشنز مورد تین ستینگز رو اگه اینجا بزنم توی تب ترینگلز یه چک باکسی هست تحت نام شو گریدینت این ترکینگ. اولا این بحث ترکینگ که توی نرم افزار CST Map هست، حالا در مورد مثلثات و نقاط و حتی اطلاعات خود ترسیمی، ببینید این ابزاری که الان مثلث‌ها رو باش خاموش روشن می‌کنین این ابزار زیرش ترینگل ترکینگه که وقتی کلیک بکنین باعث میشه که روی مثلث‌ها که حرکت می‌کنین شماره مثلث، ارتفاعات سه گوشه و اینها رو در واقع حالت دنبال کردن مثلث‌ها هست که ترینگل ترکینگ تو نرم افزار CST Map هست. در همین حالت اگه شما کلید شیفت رو بگیرید و دکمه سمت راست ماوس رو بزنید یه منوی باز میشه که میتونید اصلاحات مربوط به مثلث‌ها رو انجام بدید. همین قضیه توی بحث تیم پوینت ترکینگ هم هست. حالا اگه من مثلث‌ها رو خاموش کنم و این نقاط نقشه برداری ماست که با این ابزار خاموش و روشن میشن، این ابزار زیری تیم پوینت ترکینگه. باز این رو اگه کلیک کنین حالا مختصات نقاط رو میتونید مشاهده کنین، میشه ادیت کرد همینجا. و اگر کلید شیفت رو بگیریم و دکمه سمت راست ماوس رو بزنین این دفعه منوی میاد که مواردی رو داره برای تصحیحات نقاط که این حالت تیم پوینت ترکینگه. حالا اجازه بدید من ترینگل ترکینگ رو فعال کنم.
یه مطلبی هم راجع به همین، چون اینم توی حالا قسمت مختلف به کار میره. زمانی که شما حالت ترکینگ رو فعال کردین و این اطلاعات رو داره نمایش میده، اولا روی هر کدوم از اینا اگر شما دابل کلیک کنین اون حذف میشه، یعنی در واقع دیگه اون مورد رو نمایش نمیده. حالا شما الان میتونید روی این سوم آیتم هم دابل کلیک کنین، اینا حذف میشن. و اگر روی همین در واقع جزء اصلی دابل کلیک کنین دوباره اینا برمیگردن. روی همین جزء اصلی در واقع یعنی شماره اصلی اگر کلید شیفت رو بگیرید و دکمه سمت راست ماوس رو بزنید این تکست ها بزرگتر میشن. اگر کنترل رو بگیرید و دکمه سمت راست ماوس رو بزنید کوچیک‌تر میشن، که در واقع برای خوانا تر کردن این اطلاعاته. این مطلب توی تمام این بحث‌های تراینگل ترکینگ و تیم پوینت ترکینگ و جی آی اس دیتا ترکینگ اینا تو همشون هست. نکته رو که داشتم صحبت می‌کردم خدمتتون این بود که اگه تو منوی آپشنز مورد تیم ستینگز رو برین و روی تب تراینگلز این چک باکس شو گریدینت این ترکینگ رو کلیک کنین و فعال کنین، در واقع حالا که روی هر مثلث میاین میبینید که مقدار شیب حد اکثر رو و جهت شیب رو داره براتون محاسبه میکنه و نشون میده. حالا ما بریم توی برای مثال این منطقه، توی تمام اینها الان مثلا شما توی این مثلث الان میبینید که 2.06% حد اکثر شیب، جهتش هم براتون نمایش داده شده. خب این مقدار حد اکثر شیب رو که توی هر مثلث داشته باشیم سطح مثلث رو هم داریم. پس حالا اگر برای مثال ما بیایم سطح تمام مثلث هایی رو که حد اکثر شیب بین 0 تا 3 هست با هم جمع کنیم و تقسیم بکنیم حالا بر سطح کل مثلث ها، عملا درصد مربوط به محدوده 0 تا 3 یا حالا همون دشت رو به دست آوردیم. در واقع منطق نرم افزار توی محاسبه یا آنالیز شیب درصد بر همین مبناست که حالا میتونه برای طول یک مسیر هم باشه. یعنی حالا فرض کنید شما میخواید همون گریدینت آنالیسیس یا آنالیز شیب درصد رو در طول یک مسیر و حالا در عرض با یه حریمی انجام بدید، باز همین مکانیزم هست. یعنی اون مثلث هایی که در واقع توی اون محدوده قرار میگیرن مقدار حد اکثر شیبشون توسط نرم افزار محاسبه میشه. مثلا اینجا 2.78 پس جزء کاتگوری 0 تا 3 هست. سطح این مثلث میره جزء مجموعه مثلث های مربوط به دشت یا همون 0 تا 3. حالا اینجا 3.53 هست، این پس میشه حالت بین 3 تا 7 که تپ ماهوره و حالا به همین ترتیب دیگه. بعضی جاها مثلا این مثلث الان 12.77 پس میره روی سطحش جمع میشه با اون مجموعی که مربوط به 7 تا 20 یا حالا نیمه کوهستانیه. توی اون فایل مربوط به حالا یه منطقه باز همین ترتیبه، یعنی کاربر میتونه همین رو داشته باشه. و دقت کنید که توی خود پرسشنامه تیم ستینگز و تو تب تراینگلز ببینید معمولا رنگ مثلث ها حالا یا کاربر میتونه به صورت مشخص تعیین کنه یک رنگ داشته باشن یا میتونه بای ریویژن باشه که الان توی این مثالی که کار شده بای ریویژن بوده، یعنی این نقاط آبی رنگ و این مثلث ها مربوط به ریویژن 1 نقاط بودن، این صورتی ها مربوط به ریویژن 2 بودن. حالا کاربر میتونه دو حالت دیگه هم داشته باشه، یکی بای لول، یعنی با توجه به لول ارتفاعی رنگ‌آمیزی کنه که مثلا اینجا الان شما میتونید لول ها رو هم تعیین بکنید. من برای مثلا 4 لول تعیین میکنم و رنگاشون رو فرض کنید به این ترتیب میذارم. حالا اینم برای مثال سبز تعیین میکنیم. من که الان اینو اوکی بکنم و ریجنریت بکنم، در واقع این مثلث ها بر مبنای لولشون رنگ‌آمیزی شدن. حالا همین حالت رو شما توی یعنی به جای بای لول میتونید مورد بای گریدینت داشته باشید که بر مبنای شیب بیاد برامون این مثلث رو رنگ‌آمیزی کنه. که من میتونم الان در واقع کلید دیفالتس رو بزنم که مقادیر پیش‌فرض
بیاد میبینین 0 تا 3 3 تا 7 7 تا 20 20 تا 60 و 60 به بالا. و یه بار بگم بر این مبنا رنگ‌آمیزی کن که در واقع حالا شما یک بارم این مثلث ها رو اگه خاموش روشن بکنید، این باکس هم یا یه ویندوی کوچیکی این بغل ظاهر میشه که رنگ‌های مختلفی که به شیپ‌های مختلف اختصاص پیدا کرده رو براتون نمایش بده که شما الان میتونید ببینید چه قسمت‌هایی توی این منطقه دشته. البته حالا ما اینجا این مثال رو مربوط به تصدیق بود که ما 2 سری اطلاعات داشتیم، یعنی بهترین اینه که من الان توی قسمت رویژن نقاط مربوط به اون رویژن 2 رو اینویزیبل بکنم و برای اینکه منطقه رو نقاط اولیه رو ببینم که برامون الان مشخص کرده کجاها حالت دشته، کجاها تپه ماهوره. همین مسئله رو ما توی اون فایل مربوط به مسیرمون هم داریم. من الان میتونم برم تو پرسشنامه تین ستینگز تو تب ترینگلز بگم بای گرادینت و مقادیر دیفالت رو اینجا بدم و یه ریجنریت که بکنیم الان مشخصه که این مسیر تقریبا اکثر این مسیر در حالت دشت و تپه ماهوره. این حالت در واقع نمایشی قضیه است. حالا ما در ادامه مقادیر محاسباتی رو کار میکنیم که حالا چه از لحاظ طول و چه از لحاظ سطح ما بتونیم توی کاتگوری‌های مختلف یا توی تقسیم بندی‌های مختلف درصد شیب یا حالا همون شیب درصد این مقادیر رو داشته باشیم که چه طولی از مسیر توی این حالت و تو حالت مثال قبلی چه سطحی تو حالت دشت، چه سطحی تو تپه ماهوره. و این روش در واقع یه روشیه که بر مبنای خود مثلث بندی نقاط سیستم محاسبه میکنه و بر مبنای فرمول ریاضی مشخصی که با توجه به حداکثر شیب و جهت شیب توی اون صفحه‌ای که هر مثلث قرار گرفته.